دوستا دوستا بگو بزن خوشم باشه عادی ليش ليش بس چیزی میشه خاطری بس فشار بده یا بخواد آبرو من پیش تو خونه ما ثاني اقصد نازنين ها يقوم تش حامله ايه بخوف بابا اون میشه تا غذا درست بیوسید خب غذا لا مثل دايما وجود خالات ما كن آنا میاد خدا سلام از خانم خوبی؟ خوبی اصلا؟ مرسی ممنون خوبی؟ سلامتی اصلا امروز بهتری؟ امروز خود بهتره اصلا خدا رو شکر نازنین دیروز واقعا خیلی حالت بد شده بود کار نه اصلا امروز استراتیک نکو آره فردا برنامه کن نه نازنین به نظرم دیگه سر کار نرو نازنین چون واقعا بچه داری واقعا برای بچه ضرر داره نازنین غذا خوردی؟ آره اصلا اصلا تغذیه تو درست انجام بده چون برای بچه هم ضرر داره آره من تمیز غذا بخور اصلا واقعا امروز خوب بهتره ای خدا رو شکر نازنین من ششم نکن شکم داری چه خوب تو شکمت خوب شد؟ خدا رو شکر این خرابه سلام سعادت بده اصلا جانم ما دیروز سالار آزاد بشه خیر اگر دیروز سالار آزاد نشو امروز هم دیر اومد بگم نازنین ای سالار بیا مثل نیست مثلا آدم خطرناک نه اصلا بیا خب تا منم واقعا او ساختمونی که آقا چرامتش چیگاه داخل شه منم درستیگی به نام خشه بعد تا یه کاری چردم خب او ساختمونه بزن به نام خون چرامت و چیدان مو ساختمون کنم بود اینی نقشه رو داری؟ بله بزن امروز سالار بیاد خب منم واقعا درستی رو به جنم اصلا سالار رو دوست ندارم اصلا این موقعی چون واقعا داخل این ساختمون بیاد ساختمون قدیمی نگاه کن خیلی قدیمیه خب آره بیا اصلا بیا نگاه کن بیا اصلا بیا نشناس نه بیا شد نزدیک آره واقعا نزدیکن که بیفته نازنین سکون اصلا ای اگه اینا رو نمی‌زدن تا الان افتاده بودن ها این قدیمیه اون موقع که ما داخل این ساختمون زندگی چی یعنی 12 سال پیش اصلا واقعا این سالا خیلی بلاسه موی خیلی بلاسه موی خب بله یعنی دی به طرف تنهای بزرگ جلو بعد گفت حق نوری داخل این ساختمون از زندگی کنی حق نی داخل این ساختمون زندگی کنی منو به بچه بیا اصلا اینقدر به دیمچو من میبخشمش اصلا بیا تو اون زندگی میکردم بیا زوم که بیا زیر ازم آره تو این کلمه آره تو همین بودی آره من یعنی نزدیک 7 سال اصلا داخل همین من زندگی میکردم خب برای بچه‌ها خودم کار میکردم لباس وسیله غذا خودم میخریدم براشون همش کار بودن الان سخت واقعا درکت میکنم میدونم سالار هم این که مثلا اعتمادی به سالار نیست ولی خودش آقا چرامت کارهای بدی هم چرنه ای امیدوارم آقا چرامت پشیمون شه برگردی این چه شیچیلان هم ببری جایی که بود ببرش کنی آره انشالله الان سامان امروز بهتره بودی شکمش مادی بود اصلا چه واقعا دیر غذا خورده بود تنها که موقع رسیدی چه غذا آوردید بهاشون خوردن آره خدا رو شکر واقعا خیلی ممنون بهتر شد نازنین خواهش میکنم من نازنین امروز وسیله نیاوردم آخه نمیدونستم چی میخوای گفتم ویدیو رو بگیرم بعد از ویدیو برم هر چی میخوای بخرم اکبرم اینجاست نازنین پس اصغر کجاست میگه نازنین اکبر اینجاست سامان اینجاست اصغر نیست اصغر رفت نیست اصلا این 2 ساعت واقعا اصغر نیست کجا من یه رفته خورده ترسیدم 2 ساعت نیست اما پاتشونی؟ اصلا کنه دستت؟ نه برنه دستت اوکسیدازو عزیزم Oui. Non. C'est bon. Da.
کنی؟ بس از اینها کاری کن ای بچه شده شفشاش تنجین چی نخوبه گفتم برو از این سامان تا چه دیگه نپوششون باشه بده به سامان بپوشه باشه سامان ببرد چه درستشون بخن بی سامان سامان نکن اصلا امروز گوشیم خیلی زنگ خورد خب آقا چرامت بود داشت زنگ میزد یعنی نزدیک 100 دفعه زنگ میزد خب پیامم هم داد نه جواب زنگ شدم نه جواب پیامش شدم یعنی جوابش اصلا ندارم سلام از قید ساعت نمید کوری بیری روی دوزایات زم چیدم دومی وقت دوسی بچه اصلا این رفت بودن زایاد زم کردم از قطع هنوز کسی چی یعنی از اتفاق بدی برات میافتاد خوبی از هم بتایی تحصیل رو بیا بقید آقا هم بچه‌هات خوب نازه از قبل بینندگاه خیلی دوست دارن خاطر اینکه مثل مردی هستی خب منم بیرون خیلی دوست دارم با اینکه ما حمایت بکنیم ما رو راهنمایی کنیم آره واقعا آفرین از قبل بچه خوبی هست این نازنین خبری از سالار نداری؟ چون واقعا دیروز مثلا امضا شرطی دیگه با این 2 روز می اومد بلی درسته خونش از قبل بردی مغازه زایات و فروختی بعد میوه بردی؟ نه چی؟ نرسیده؟ اصلا واقعا نان خریده آره واقعا ایدونی چی من نار دوست دارم واقعا ازغر دست در نکنی عزیزم سامان بشخواب بیا واقعا دست در نکنی ازغر ازغر پر دید ساعت رفتی روز آیات زم چه؟ خوب فروختی زن داری از ها؟ زن یک نزدکو یه دو ناصر شو گیریمون عباسی دادم شده برو گیسن ها دادم داری بیرون دتا یه نو عباسی شد مرد خیلی خوبی بشو بیا نار با بدو بشو تو خسته ای نه تا بشو بیا نه سامان بیا
یا بس آب از اسمع بشین از هر آخر سیگاره و ما بگو سون چه؟ واقعا یک لیترسیو اما تو بگفتمه تو نیدشتی با نه هم میترسم نه خوبه بسه خوبه تو باید کنسیتون حمد کسش بیرون مثلا چای نمیخوای بریزم برات؟ مرسی نازنین. مثلا این میوه واقعا خیلی نرسیده. آره سنچینه. بله. مادر اگه سیستم هفته‌ها اگه یاد نگفته یا نیست نه عزیزم یه خود قرصه اصلا دست در نکنی خیلی هم خوشمزه چی؟ اصلا بیا بخور عزیزم مرسی نازنین. نمیخوری؟ نه ممنون. بله. آره واقعا از پسر خیلی خوبی از چون به فکر خانواده هستی اصلا بیا بخواه خیلی واقعا خوشحالم نازنین. اصلا اگه بیا بخواه اگه من خریدم آوردم بیا بخور باشه از قبل میخوام. آقا از قبل دست در نکن. سه یالا بفهم اصلا سلام. سلام. خوبی؟ آقا امیر خوبی؟ سلامتی؟ آقا امیر نازنین. امیر خوبی؟ سلام. سلامتی ممنون اگر خوبی؟ سلام. قربونت ممنون خوبی بفهم تو منی رو. دیما امیر بود آقا چرامت کا خونه چه امیر آقا چرامت واقعا به تو چه من انداخت بیرون بشی بفهم حالا اون رو اینقدر دنبال جشن سزار پوست چیو دو تو نیل به طرفی کرد همه زار دنبال کرد واقعا دست در داد نکنی سوال ناش خواستم بیا برم خونمو خب به تا استری همونی سالا بزنم سیگاه خواهشو چون میری بیرون ها نه من میتونم دیروز دو سالا آزار کنم آزار سالا چیزی خونشون دامون بود آزارش یه ساله الان آزار با دیروز بیرون بده ولی نیومد اون شوچی تو میگی سالا را آزار چی آزار تو روز عده بیا واقعا شوچه آزارش کردی واقعا قرارم بزادم آزارش شدم بخوام هم دید گو پلیز که حتما فردا آزاری بوی خب بعد شدید خونهشون اندام الان چون من داخلی ساختمون این درا قفل بودن چیدی سالا شدم با چدید باز شدم من داخل این هم قفلش قفل بود باز شدم
درسته ها نگاهش که نشه ها ده هیچی الان واقعا دستم در نکنه فچی ما بگیم الان نکنه سالا این شوشت باید نقشی داشت کنیم شوشت الان اصلا اون چی که ایده خب اصلا اون نباید بفهم حتی نه هم نباید بفهم یه وقتی نه دیدی و شو به همین من مخنی را بود اصلا بدنا بازمون نه اصلا دیگه باید اذیت دیگه الان دایی کورنی من رفت نمونه به ارزو رفت نمونه شام آزادی نه الان رفت نمونه شام الان رفت پونه آقا چومن آقای چرا آقا چومن همون داغو چرا من نولدی فقط از اون قیصر و سلیمان نولدی یعنی اصلا دیگه آقا چومن اوزان نبود خب یعنی ششیدار رو برداشته بردن کجا از صبح تا حالا که نه بسی چه نه بسی نشون اول با خوش اومد یه سری تو بزنه گو چرامن نولدی آقا محمد اومد بیرون رو ایخواد با چرامن دعوا کنه نه به چه علتی آقا محمد چی؟ آقا محمد همینه که الان گناه خانم داخل نشه زندگی کنه یه مرد سالشونه قدر آها این چه گناه خانم گرفته ناز اصلا دیدم الان امیر اینو خواهش ادام که اصلا شوچد یا نازگل یا اینا اصلا به هیچ کس نگو چی بگیری زندگی رو مو واقعا خوب و با ستابتم از زندگی من راضی و خوب و اصلا نخواهش زندگی خراب بود میخوام زندگی خراب با بطریل اداره کنم از سالار بیاید دوباره سالار با سالار زندگی کنی؟ نه با کار با سالار دارم الان امیر و این آقا چرامن رفت باشه چرا کجا دو تا بچه‌ش تنها گذاشته اصلا نه ماشین نه خوش هیچی فقط به قصه سلام فکر کنم بیه صبحی عربش نه صبحونه داشت بود با برگشت موی بالا الان خبر نمارد یعنی آقا چرامن باشه چرا رفتن زایی ماشینش هموزان نبود دو تا بچه فقط دقیقه نبودن خیلی دقیقه نمورد واقعا خیلی سخته دو تا بچه دقیقه بکنی یعنی واقعا یه بکو باز الان سالا بخواب بیایی دوباره نه به شوکبری دوباره بیایی شوکبری بوت بده ریدی بو سر ها شوکبری فهمی چیزی نیست 100% بگاهش دوباره سکر یعنی حتی این اونه نمیرونم سکر الان ناظر خانم من به چیزی زیان برای داخل بیرو بالی بالی کرده دوست همون الان شهر استرگشتیم حالا از ممکنه شرکت این دافرها یکی می رعد بگردی یکی بوی که آمارتونه بره به شرکت درست مثلا نکنی واقعا اصلا مثلا در نکنی چی بایی زن حامله نکنی اصلا نه آقا امیر من نمیبردم راستشو بخوای وقتی که من اومدم ازغن نبود نگو ازغن رفته زایات زم کرده برای مادرش میوه خریده ولی من بنازمت از واقعا پسر خوبی خیلی ممنون بخواد به سن سالی خیلی چه مجیری یا که الان دوید حامله یعنی واقعا زایات زندگی بفروشی چیه چی بیرسی خانواده آره واقعا بچه خوبیه حتی بینندگان خیلی دوستش دارن امید گفتم رفتم زایعات زن کردن خب از راست چه بود زایعات زن کردی یا چیکار کردی زاید زن چه بابا اعتمادی نیوری به تاخم دادن زاید زن نه از دیگه بذار هر با هم بریم تا بفهمیم نه زمان الان دوید حامله حتی اخیز توی راست کنی خود توی راست کنی فعلا بخیلی این بهتره نه میدونم مادر اعتماد نداره بعد این رو به چی نه الان ما خب سر بزرگه بیرون همه زاران سر بروزی رفته و باری با خیلی کار چه الان داری به دست و فروزی رو بیده نه توی واقعا توی دیشه به دست بیان دوباره بیامش تیخون تی هیچ زمان داری به مشکل الان سر بزرگی خودواده تنی این کاری که همه به دست راضی کنی خب امید بفهمونی ببخر دست در حالی بخر باکه بخر خاطر از غیر سیپاشی الان ما واقعا اصلا باز سعی کنیم که هیچ که نفهمیم بیرون حتی مادر بزرگش روشن نبا بفهمه از غیر حواست جویل دوی خط جویل زیاد ای طرفن مجردی همه چی داخل تو مویسی بهتره نه بچه هم چی بودم تو باز میکنم اینا خوبه نازه خانه بفرد نه بخرم نوش جونه نه واقعا نیست الان خرم واقعا لباس سالار هم را بیرون ها لباسش میزا الان امیر مو واقعا 12 سال داخل این ساختمون مثلا زندگی چه خب 12 سال ها
این سالار خیلی من اذیتی چی خیلی ناراحت میشه بعد نه قیلا داخل این ساختمون 12 سال نه ما 6 سال داخل این ساختمون زندگی شدم یعنی 6 سال 7 سالش داخل اوه همون مثل کچیکه تا کچیکی چیزی ها خیلی کچیکه 7 سال داخل این سالار خیلی من اذیت چی موقعیت سختی چشم مو واقعا تنهایی ستا بتونه بزرگ جلو الان نمیتونم رو پای خودم وایسم ما حاضرم این بتونه چون تنهایی شده آمد واقعا زیرو چشای مو داره به مو مثلا خیانتی که دروغیو ما حاضرم چه تنهایی به تیم بزرگ کنم ولی پیش آقا چرامت نرم چه به مو خیانت آقا چرامت هم الان اون رو بوده پدر بزرگ و نه بسی که اون باش صحبت کنه شاید برای راست بیایید دوباره نه اصلا ستوری مخشی زن بعدا یا زینه نبینی نگاهی شدی کردی طوری نخوره واقعا الان واقعا پدر بزرگ خیلی خوبه حاضری فهمیدن که پدر شوچته گفتم حاضری به این خوبی شوچت واقعا خیلی چه مثلا این آمزیتی کنه شوچت هم دیروز و بیامونه ما دستانه مثل چی بی کلن ای کلمه بیاره ای بلوچن ما کلن ایش کنم خواست کدر تو کنه برام نسن نه خیلی دوباره سخته سیمانزنی شنوه دوباره هیچی پاسگان برد و مورد به خاطر محاضری شکایتش نچید دقیقا یه تعهدی بره یه کاری که چی دایی بلا روزی ما نیاری آقا راضی نیستی شوچه این نه با حاضری ازدواج کنه این بلا روزی ما مبر الان شوچه راضی نیستی که به ازدواج دیده نه خیلی هم پروری یه سلام فکری کنه ایگو با قاچرامت 19 بیون خب یعنی ازدواج شدی با قاچرامت من اذیت چی؟ من ده نخواست الان نه حاضری بخواه با مادرش عروسی کنی پدرم با مادرش عروسی کنی نیده چی کارو بودی نیده نه نیده نه اینجا هستیش که حاضری حقیقتش روزات بسونی چی؟ باید نه ولی واقعا یه زن سخت جیری بود بدجور سخت جیری واقعا چرا نمیخوای بریزم؟ نه دست دارنده که ما باید برم اما بخواه نه نیگو چون که ایره نیست ایش که هم نیگو یا حتی لازم داشتی خط اصلا خانم زن بزن نه دست در نکنه امی واقعا هم از مالت خوب نیست خب همین چی به فکر مهسو به فکر ایران و مهسو همین واقعا دست در نکنه من خواهشی که نه وظیفه متهم الان خوشحال از بوی زندایی بود الان شوی نه هشی که به تمام برم بشه هر چیزی لازم باشی زنگ می‌زنی تاسی تو بیام مرسی دست در نکنه خیلی ممنون الان امیر این سالار چون رفتم دیروز آزار کنم خب با دیروز آزار امروز خیلی من هم واقعا سالار دوست ندارم مو ایخوام بیا ایرو ایگه ساختمون به نام خمی ایخوام من واقعا درست ایگه ساختمون به نام خشی یا به نام شرامتی نه یه چی ده اون ساختمون این ساختمون نام چی الان این ساختمون منو به نام سالاری یا شو چند نمونه خب الان پلاک سالاری سری میری سی پشت قواله داشتی نه مو امضاشون فیتینی خوام امضا مشو بدبخت چی تیسی توی قلب آها سی میلیه الان این قاچنامه هم خیلی واقعا سیش متاسفم ایگو مو اصلا تا میلیه رو من نخواه خب من بخاطر همیو ها یه امضا که چه میلیه رو بتونه اصلا من نخواه خب مو هم خاطر همیو سالار خوام آزاد کنم عجب واقعا او ساختمون بنا سالار بود بتون سالار بود بزنم او ساختمونه و قاچنامه بسون خیس شچیدار کنم به صراف عجب بینم واقعا سالار پشیمون رو بیده مواد نچشی بهتر رو بی بیا مثل بسیرش خیلی عالی است الان ناظر خانم بتون باش صحبت کنم اول با منم نظرش چنین یه جوری شکینا رای کنیم برای هرچی برای سر اون نظری خطور خیلی بهتره آره اجه شچیلا برو اینا سعی میکنم نازینم برگردونم یعنی بار دومش رو خیانت که شاد بار سون خیانت الان میشنفت تا پلاچه خونه پایین بچه هم دوری خود الان دیو ذره سکا یکی هم چی تو بالحاله بودی پلاچه خودم پایین سرکار میخواب زیاد میوه بخر میوه خیلی میوه جماعت هر چقدر بیشتر بخیری بهتره دست در نکن خیلی ممنون الان هر چیزی لازم داشتی با خون تا مثل یک بشه تا یک نمیشه چه بزنم دست در نکن ممنون با برن نه این شکی کنه چند تا تایسی کن نبیری به چه رفت فرزاد مورد الان من خوشحال بیام به سر موزه همچنین من الان ایران هر چی لازم باشی و بگو به گوشی ساخنون زنم بزن مرسی ممنون
فعلا صبر کنید تا اون باید داشت صحبت کنید. باشه. الان سعی کن شورشت مادر بزرگ اصلا چیزی نفهم. نه ایش که شوی چیزی نفهم. حتی سینه نمی. واقعا دست دادی. خیلی ممنون. کار نروی؟ سلام. سلام. مرسی. به سلامت. خوشحالیم. نازنین بچه‌ها کجا رفتن؟ بچه‌ها رفتن بیرون اصلا. زمین زخم. اصلا خود نمی‌خوام. نه نازنین خوردن بیار. مثلا انگار شب شده. آره نازنین دیگه نزدیک شدیم. نه دفعه لبشون رو بیان مثلا چه سیفا بید. مثلا واقعا کاش هیچ که نظامونه بود. بله واقعا واقعا. مستابسه. مثلا نظامش از دیگه اون در هیچ که نظامونه بود. از این خونه ها قدیمی از ترچ خوردن لحظه امکان داره مثلا این خونه ریزش کنه. بله درسته. ما بلش کن نه خودم رو ببر. بلش کن بعد hani بچه تشو کمتر بود اینو مجبور باز فکر می‌کنم این زورو خیلی چولی مثلا یعنی خاکی بشون کنی جو. بله بله خوب بود میزم. بعد شوی کنه من میخوام روزو عزیزم کی خاطر روزو امروز از یه تا بی خاطی برافو بچه باز کن الان رانده اصلا در خاطر پوشیدی آره نازنین. نازنین میخوای ویدیو قطع کنم بیام بزارو کنم. نازنین بچه داری. اصلا حال در مادر استوره خوبه مرسی نازنین خوبه. قد راستش رو تنگیدی میخوام انشالله با هم بریم پیششون. Gefragt.
بله ناز واقعا سه خورده از غش 6 دام خب میگو صبح برم دنبالش منم واقعا رب ایره کوری چی وسیله یاره نازنین میخوای بری دنبالش؟ آره دنبالش برم خب منم کارش چنه اصلا امروز خیلی میوه خریده بود خب منم واقعا کارش چنه چی میوه خریده بود سیمو واقعا خودشی سلام خوبی؟ سلامتی؟ ممنون سلامت عشان تازه میزابی از اشکره ای برم بیا چه خبر؟ اصلا دیگه دیدنه شن نهاری تاسیسی دیر اومد دوش قابی آزارم زیرمتر آزارم چیده اون موقع من میذارم التماس کرامتی رو گروم دندونه تازه چشمین قالب جاتون با دندو بودم یعنی امروز دیر اومد رفتی دندونه تنی ها؟ آره بفهم برو بالا برقه او او برقه نسیه سومو روش شدید خونه نمیمون شدید خونه نمیمون زیدون نمیمون اون زحمت چشی ها اومده بفهم برو داخل پرونیه برو داخل نه برو داخل نویا بله نازنین باشه بفهم باشی بفهم آسایی آمار بکشید آسایی بروزنسی واقعا در سرویس بیماده جریان چی بیه خد دونه سیمی بلا سری نوردم زیتر رو زن نهی مو؟ آه خب مو فیدی شدم میه تا اوسی چه به بهتر او بیرم واقعا حالو خراب اوسی بهتر او بیرم فهمیستم چطور داخل زندونی آقا جامعه سالار مثل اون زندون بودتون سالار داشتی سالار اصلا بلای سمه نورد من خب نه من کمه چه ندارم اون واقعا ما دست ناراحت یه بار می کار خوب انجام دادم هم اومد رفتم بسینم زندون خب گرفتار بیده جرامت اومد روز ما خواهش التماس هم دنبال یه هزینه که خرجی اومد رفتم آوردم خیلی دل بعد تا چه میشه نام تجربه دوباره با خم اصلا بیان تمال اومد نام تجربه یا قرصی بغل بیگو تو قرص به میدونه قرصی هم دامه میدونم شلا قرص چه بیه همچه آمد دیده پا با معمول موضوع بالای سر مرداش برد رو 10 رو فقط آگوی من داشت که چیزه آدم رو بایی کردی قرص دیدی نام چه دیدی اصلا ربطی هم نداشت می انتظار نداشتم حداقل تا این اندازه طول بشه چه زندانی ما بازی تر بیوم حداقل چه باید اعتراف بکردی که آقا این من نبودی درست می واقعا حالم خراب بود اصلا دوری چه حالم خراب بود الان تو بهتر او بیام فهمیستم تا آقا شامتن بسیم بزندون مغز آدم دیروز شما مغز آد آمد دروبش سی تنفوتون قضیه قاچ آمد که واقعا یه خانم اومده به اسمش چیزا های ازیت میکنه بودنی تا داخل او ساختمون بمونه چه چیزی تی ساختمون تو دیمو گفتی برو رو زندگی کن زندگی شخصی خود به من زیاد بگم رفت نه موقع هم به گفتم من نگاش کنم 1000 تا گناه کبیر از قیافش میباره یعنی هر بار دیگه گفتم این خیانته گفتم حوالی تو قبول نکردی زمان هم که باشم چه خانم بود گفتم کارخونه اسمش کارخونه کلا دنبال حول بازی و هوس بازی خودش بازم قبول نکردی 100 بار من یه بار دست بلند نکردم شاید آبی پاشیده باشه از روی حرف بدی بزده باشه دست تو حداقل بلند نکردم من یه بار درسته تا هم اون موقع چی باش عروسی چردی تو این 100 سال می ساختمون زندگی چردی تا اون موقع اصلا مواد مشه شیر خوبی ترسی با هم بسیم روز جپو کردی بزرگ کردی در دنبال مواد اینی نیره ما خود با آسابی زندگی مخواه ترشیدم بادم باور نکردی یکی وقت پهلی آقا کرامت اینا و من دوباره شروع شد مجبور شروع شدم الان هم من پهلی بتام دوباره شرمنده کردم
اومدم رفتم حسابات کامل حسابات بسته. حسابات چیزی بسیاری؟ حسابات من دوستا وردم پولا چه داشتن دوستا ماشین دادم بچه‌ها واسه بار بیارن ماشین ها رو گرفتن مصادره کردن او برام یه حکم میده بار اومدی دیروز یه دیشب اومدم اینجا نچه دیم فکر کنم ساعت 6 اینا بود دوباره معمولی بود اینجا من یعنی جفت کارتا رو هر حسابا رو من پیچرم پیرامد بسته به خاطر پول داده اومدم تا دولت اندازه حسابا رو بسته یعنی کارتا هم دیگه به دردم نمیخوره دستخالی مدام پبلی بچه‌ها اون روز اومده خیلی ناراحت بودی زنان با آقا چرامت به خاطر خانم دوباره ولی بحث موبی واقعا نمیدونم به چی بگم هر وقت دوباره خودم ناراحت میشم من همون روز 10 بار دیگه هم بگم آقا چرامت دوباره میاد دوباره میری فایده نداری تو بازم گوشه میخوری بازم میری بازم یه خانم دیگه میاری از همش فقط از ساده خود داره سوء استفاده میکنه آخری بار که ازی برسون واقعا باور نشید 10 روز فقط آگاهی داشتم من کتک میزدن 10 بار من پیغام فرستادم واسه گفتم بیای اونجا اومد تو مسیر گفت آقا چرامت یکی بچه‌ها نه ببین سالا اونجا باش درگیری درست شد کتک زد نذاشت دوباره بیاد پهلو شما سالا وقتی چه اون یه جفت چفت چیشو برای نازنین دوخته بودی شما دوختیاره چه داخل زن دوخته بودم و 2 تا حلقه دوخته بودم و اینا رو بید ندادم حلقه به من پستی نداد ولی یه جفت دنبایی من آوردم گفتم چه سالار داد بعد نازنین گفت سالار کجاست گفتم چه داخل زندانی دیگه فهمید از اون موقع اومد آزاده شد وگرنه این چند روز نازنین کاملا اصلا حافظه خودش از دست داده بود چیزی نمیدونست و چیزی هم حافظت کامل از دست داده بودی؟ تا اینچه به دستش آورد حتی نمیدونست صحبت کنه نه بابا بچه واقعا معنا شرمنده سی بچه‌ام دست خانم بگیم ما حداقل 4-5 تا حلقه بی یه جفت دمپایی بی این همون زینو به خاطر تو حداقل بیا اومدی ملاقات همش متأسفانه هیچ هزینه نداشتم میتونستم برم که پیش بیاد شون شاید اومدم ملاقات یه دوستاتی که اساس دارم اومد الان نمیدونم میگه دست اصلا من شمارفات یادم نبود همینجور ذهنی باسه دوختم اندازت بودم خوب بودن پاد نچرد نگاه یک از پاد کنم نگاهش کنم نه نبودن خونه آقا چرامت نبودن اونجا نه الان این آقا چرامت واقعا کار سالا رو چطوره بوده و روسته بود گفتم اولش گفتم نه کار سالا نیست من هر کاری کنم شاید خود خبر داری خود خیلی کار اشتباه دارم نه که کامل بگم من بیگناهم نه من خیلی هم کار اشتباه دارم خیلی هم کار خلاف قانونی انجام دادم ولی هیچ وقت نه به خیانت کردم نه او بلایی که در نظر بود میخوام برم جای پرتت کنم یا میخوام برم داخل قرص بدم اونم زن باردار هیچ وقت میام خونه بتونه گردن کنم افرادی هم که دنبالش بیام که پرت و بیام دوباره بعد جا هم چاقو خریدیه از کوب پرت شده داخل چاهم که اردیم باره خونی بی که آوردمه درسته واقعا اصلا یادته؟ ها بیشترش یادمون بده چیزی بده اصلا اومدی تو مسیر دوباره خواستی برگردی من گفتم شاید روانی بهت اومده یا مال بارداریه بحث قرص دیدم قرص هم خب نمیدونستم چی هی میگفتی قرص بمیده قرص بمیده فکر کردم اصلا همراه خودت قرصا درسته من واقعا حافظم قرص حالا نمیدونم اپراتورمون رو موقع با هم رفتیم اونجا درسته؟ بله موقعی شما رفتین دیدی تو فرار دست پاچه بستم یا این بستم این دوباره میخواست برگرده اونجا که من دست پاچه بستم وقت فکر بعد نکنی من دوباره خودم اونجا آقا چرامت من میدونستم همین نظر گفت من خودم بستم چه حالا برم پول بگیرم دوباره خودم آدرس بدم ما همین قرار بود تو ببرش دوباره نمیومدم پول خودم گرفتم ازش الانم دیگه پول به دردم نخورد اونم رفت واسه دولت من خیلی کار خلاف قانونی انجام دادم میکنم بازم ولی هیچ زمان بلاسر نازنین نبردم دو با آقا چرامت آوردین که داشتین گردن من سالیان سال فرار کردی من میگم یک کار من نکردم کار خلاف قانونی زیاد انجام دادم ولی به خدا شاهد این کار من با نازنین نکرده بودم یعنی اگه پلیس میگرفتید به خاطر اونا بودا به خاطر قبلی ها بود این هم که برده 10 روز من آگاهی داشت میخواد کتک میزنه به خاطر نازنین خانم آدم روایی جرم کمی نی اونم با این بعد اوضاع شرایطی اومدن اونجا اعلام کرده آقا خانم کامل حافظش از دست داده بود
من 10 دفعه پیغام فرستادم، 10 دفعه آدم فرستادم. همین اومد میگفت آقا چرا من نذاشت، نمیدونم یکی دیگه نذاشت، ندیدیم که اصلا اونجا. یا خانم دیگه خونه کی بود، اصلا نازنین داخل ساختمون نیسته. من داخل ساختمون خود نیستی. الان میخواید ستمون راسته بود. خب ساختمونی که آقا چامن میشه به نام خطه. ساختمون آره به نام خود. به نام خطه. ساختمون به نام خودمون، چرا من چیزی تحویل ندادم، یعنی پولی تحویل اون ندادم. سنه که شوشد آقا چامن تقلیبی. سند شوچه 10 تا دیگه سند بده، ساختمون به نام من نیست. شوچه ربطی نداره. شوچه از خودش سند داده. من سند ندادم شوچه، ولی ساختمون اصلش مال من. درست اون موقع شو آقا چامن شوچه خانم اون موقع اومد پدی من، حالا قانونی یا غیر قانونی اونش من گفتم الان دارم میگم بازم غیر قانونی شاید من انجام بدم. اون موقع شوچه خانم اومد پدی من گفت بگید ساختمون مال من گفتم مال، ولی نه برجی به شوچه دادم، نه صبحی ازش گرفتم، نه پولی ازش گرفتم. اونم رفت یه سند یه برجی زد به نام چراغ. دروغ. درست. با شماره خود به در حالی یعنی که اون من الان ساختمون- برجی ساختمون دارم، البته جای قایم شو کردم. مدارچه رو پشت اون ساختمون خودت قام شو کرد. قایم کردم. ولی یعنی ساختمون به نام آقا چامن نی. اون نه، سنه ساخت- شوشدات سرتی. سند چرت پرته میتونی الان بندازش بیرون هست نه. ولی میدونم که من برم آقا چرامت بندازم دوباره برمیگرده پیشه. فایده نه من نداره. اصلا پیش آقا چامن بر نمیگردم. حالا اون زودش من بخوام قضاوت کنم بگم مقصر تو بودی یا مقصر آقا چرامت بوده، من اون زندگی خودت به من ربطی نداره. من یه خیلی خسته شدم از بس مأمور و فرار و اوبر و ایبر خسته شدم. میخوام یه مدت حداقل درست زندگی کنم. دیگه از مأموری پر نه واقعا دست فعلا در هم پولی نکنید. چیزی تو حساب نیست که من از خجالت و بچه‌ها و حداقل ما این نظافت کاری انجام دادی واسه بچه‌ها از شرمنده دست زدی. در نکنید. خیلی ممنون همیشه واقعا چیدید خونت دلمو خب اومد داخل ساختمون هم بچینو. من قبلا گفتم با این خونه مال منی، مال از بره. خونه خرابه از در خودش میخواد آتیشش بزنه، مال خودشه. قبلا هم بهت گفتم ولی تو متاسفانه گوش شنوا نبود، کل حرفای چرامت گوش میده. نه واقعا دست هر در وقت نکنید. گفتم جا نداری، کسی اذیت کرد، کاری داشتی، من خودم هستم. از قبلا هم بهت گفتم بابا، گفتم این ساختمون خرابه، مال خودتون بگید. همین شب به موزیاد واقعا. یه در همین آقا گازش هم بد کردم. درست. نه همه چیش عالی بود. واقعا دست در نکنید چیدی دنده ما زان روشیم به زایده. همون زودتر میومد یا از قرار اینم به چه میخوام. از قرار میپرستادی به، یعنی فکر می‌کردم من بچه‌های خودم رو پرت می‌کردم بیرون یا پدزار رو پرت می‌کردم. من تو ذهن اصلا لازم من یه چی خدا می‌کردم که من داخلی ساختمون حداقل یکم دست رو گوش می‌کش. درست. همون موقع از قرارم که می‌فرستادی من خودم اصلا کلید هر چیزی دوست داشتم بهش میدادم میومد همینجا. واقعا دست می‌خواستی برید دوباره کوه و وریور اذیت بشی. نه تعریف همسی از غیر سامان دام و اشبه گفتم که واقعا سالار اصلا به این نقشه من دزین اصلا سالار دست می کار نداشت. کار سالار نبود چه من دزی کنم. آره کار 3 نفر واقعا سوئدشو پوشیده بودن. آقا شامتی که سه چی اوستا میگی سوئدشو پوشیده بودن یه چیشو سالار بود. گفتم نه. اصلا مشخص بود که سالار نبود. یه خانومی من آزار به کسی رسیدی تا الان. نه. من با کسی کار داشتی تا غیر الان. از مواد و اینا چه مصرف می‌کردی؟ نه از کار به این ندارم. خود شخصا با کسی یه دشمنی داری؟ یعنی اون موقع که بلاسه من آورده کار مادرش بود آره نه کار اون بود. موقع هم کار مادرش با اون موقع هم گفتن دوباره جایگزا کردن من. دوباره با مادرش به هم ریخت، به هم زدن. نمیدونم با. درسته. الان شام من کارهای چیزی بدی میگم خیلی کار بد کردم ولی کاری که بذاره تو باشه من نکردم تا الان. آسیب جدی که من بخوام بزنم نزدم. شاید یه حرفی یه تندی با بچه‌ها خودم اذیت کردم ولی تو اذیت نکردم. درست. الان مو واقعا شام و درست حسابی هم خود نیست که مثلا درست کنم بخری تخم مرغ گوزه هی میخوای درست کنم آماده درست کنی حالا دست در نکنه ببینم تا برم پلو بچه‌ها ببینم چیزی که چه اثر داره یه لیست بده برم فعلا اساس قرضی از زیرتون پریشو میگیرم مغازه حساب کتاب دارم باشه لا فردا پس فردا میرم حساب میکنم باشه چیزی نه واقعا لازم داری؟ تخم مرغ و گوزه هی بذار درست کنم آماده خب اجازه تریسی فردا تری برای نه اساس قرضی هم میخوابی نه فعلا والا رو حساب طرف میخواد اسمشو بذار رو هر چی میخواد اسمشو بذار نه. دم مغازه که میرم اساس بهم میده نمیدونم تا هم واقعا من خیلی این دندونا تازه که داشتم دندونا امروز داشتم میبینی بعد دارم حرف میزنم
درد دارم امروز. نه اتفاقا الان خیلی خوبه، الان چه دلین گذاشتی خیلی بهتری. همون موقع هم میچلم من گفتم یه قرصای چرچ خونت ما درد میگفتن قرصا ما دندونامو چشیدم قالب گرفتم میخوام دندون بزنم. گفت نه این قرصا یه ماموری آورد، حالا بعدا حساب مامور هم میرسه. یه مامور هم آورد اصلا نذاشت صحبت کنم، نذاشت حرف بزنم. الان مرغم داخل اتاق آزاد درست کنم سیتون. الان تو برش کن باید چه همه میخوای بره چی درست. خودم میرم چی آماده فعلا میرم برش کن. نه خودم میرم آزاد درست کنم. ببینید سیتون. این باید اینو میخوای چیکار کنی؟ ایدی نمیخوام برم داخل اتاق مو از قر داخل اتاقی خوسی؟ نه شاید از بچه داخل صدور خوسی هم اون سنگ راحتری خوستم. خیلی اذیت بودم. یعنی تی خبره بیرون بخوابی؟ همون بیرون راحتری خوابم. سرمون سنگ پنج بخوستم راحتری. نه حالا بوش تا خاطر این اشکال نه کن. اگه ببین ناراحتی تا من الان برم بیرون. نه ناراحت نیستم بیا. موقع خواب چه خیسی بخوابی بیا اینو با خود ببری خواب. نه خب من میگم بچه بود مزاج خوابونه موقع خواب خواب چهار باور نشه 10 روز خدا شاهد من شکنجه و از کمر به پایین مال خودم نیست. اوه خدا شد. رو مزاجا همینجوری جوده کباب نمیگم چی بهش میگن. الان چلاق پر. چلاقبر خوب بود اینجوری سیخ میکردن ایور میذاره بیرون یکی اوری میگه میتابون یکی دیگه هم چلاق آب سرد و چلاق میذاره. واقعا قسم بد می‌خوردی فایده نداره. خب نه من واقعا دیر فهمیدم اون موقع هم بیهوش شدم مثلا حافظه خودم به دست دام هرچی زیدتر تنه بزنیم آزای شدم الان میگه غذا درست کنیم میخریم خب اوسه بعد لاف و چی گذاشتیم رو سیچ بابا غذا هم خب میگم رو حساب ترس یا هرچی غذا هم میتونم برای مغازه بینن یک احساس میارم الان اینقدر اعتبار داری که مغازه دست رو وقت بمون بده یک وسیله میارم شب هم بیرون بود سیمان راحتر من میخوام ببین داخل باشه بچه‌ها چیزی که می‌چرس هر چیزی یه لیست یه چیزی بده تا پیرا احساس بعدش میگیرم بیارم باش تا من همون غذا درست کنم اگه بیخ خرابه این پنچه روزه تی درست کنی خرچه از من بعد درست شیم شب که موقع خاصی مخابی درست میده که همون درگیر شد خورد کردم دوباره ناز خانم اونگاه تو هم نه تو راحتی نه من راحت من هم رقای چمنم در میکنی یه چمن داخل ایوون بیرون جا پهن میکنم هر وقت آماده خودم الان میرم مغازه چی آماده میگیرم نه الان من خب غذا درست کنی خب رو مغازه خب الان من غذا درست کنم